مسئول سنی 15 اکتبر در تاجیکستان روز بین المللی عصای سفید تجلیل کرده شده. در شهر و ناحیه‌های ولایت قرارهای داخلدار قبول، چاره‌بینی‌های مختلف برگزار و به معیوبان گروه‌های نابینایی داشته کمک‌های مالی رسانیده می‌شود. چاره‌بینی که با اشتراک جمعیت اعمایان ولایت، نفران قوی بازرسان سوس و دیگر شخصان دعوت شده در تئاتر مسحک موسیقی به نام کمال خوجندی مرکزی ولایت برگزار گردید. به روز بین المللی نابینایان یا خود عصای سفید بخشیده شد. در این چاره‌بینی نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت شهر خوجند و جمعیت نابینایان جمهوری شرکت ورزیدند. ضمن سخنرانی قید گردید که طبق دستور سفارش و هدایت‌های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان، راهبران همه شهر و ناحیه‌ها و ساختارهای دولتی جهت کمک و دستگیری شخصان نابینا معیوب و امکاناتشان در فعالیت مهنتی محدود و نفران نیازمند وظیفه‌دار کرده شدند و اجرای این هدایت‌ها پیوسته عملی کرده می شود. چنانچه با قرار رئیس ولایت وابسته به تجلیل روز بین المللی عصای سفید به 1722 نفر معیوبان گروه یکم نابینایی داشته 300 سامانی جدا کرده شد. در مجموع به این مقصد 516 از 6000 سامانی روانه کرده شده است. همچنین در شهر و ناحیه‌ها نیز چنین قرارهای داخلدار قبول گردیده و معیوبان نابینایی داشته کمک یک وقتی مالی رسانیده می شود. در مرکزی ولایت حجم این کمک پولی 200 سامانی را تشکیل می دهد. همچنین قید گردید که برای تعلیم و تربیت کودکان با قوی بصری سوس تولد یافته در مقیاس ولایت مؤسسه‌های تعلیمی مخصوص گردانیده شده فعالیت داشته و برای جلب جوانان و نورسان به دانش اندازی و کسب هنر ادبیات مخصوص تعلیمی آماده کرده شده است. همچنین کارگاه‌های مطابق کرده کسب آموزی فعالیت دارند. امروز حکومت جمهوری تاجیکستان به نفران قوی بازرسان سوس کمک و غمخوارهای پیوسته ظاهر نموده، چون اعضای کامل حقوق جامعه هر یک پیشنهاد و نوآوری آنها را قبول و بهر رشد استحصالات نابینایان توجه خاص ظاهر می نماید. در نوبت خود اعضایان جمعیت نابینایان ولایت با درک احساس غمخواری و دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت با برنامه‌های کنسرتی برآمد کرده، با همین ثابت نمودند که آنها روشن ضمیرند و قلبشان پر از مهر و صداقت و اطمینان کامل از کمک و دستگیری اطرافیان است. در این سمت عصای سفید آنها در جامعه هر یک ما به حساب می‌رویم.